خدا کاش زن میشدم. فخریه چنان مونده شدم که دیگر راه گشتن نمیتوانم. گوش کن یوسمان، روز میشوده باشد که از گشتن بسیار مونده نشویم و از حساب کردن پول مونده شویم. اما برای دو چای آنقدر پول صرف نمیشود. آنجا بخچه چای نوشی اما که نیازت نیست جانکم. راست گفتی. بیا زودتر بریم اما هم خپوتر میشوند. لپای جانم. بله جانم، میخوام که تمام استانبول درباره شب نشینی حکم زند. چی شد؟ آنها دخترانی تا باید نیستند مگر؟ مالش جانکم مالش. آنها از کجا پیدا شدند؟ گوش کن فخریه، گویا ما آنها رو ندیدیم، آرامانه از نظرشان گذشته میرویم، فهمیدی؟ فخریه یوسمان خوب هستی؟ خوبم گلرو، تو چه حال داری؟ من هم خوبم. مالش جانم، در شب نشینی با میخوریم. دو روز پیش سحری با پدرم در باره تو حرف زده بودیم. این خیل باشد به تقایم سلامی مرا رسان. مالش تو بازدید. یوسمان ما خیش رو تباریم، زود زود با خوردنمان لازم. همین خیل نپیلیم. بله همین خیل. حتی من همین هفته شب نشینی آماده میکنم در خانه ارجاغلو. تو آماده میتوانی یوسمان؟ اوف یوسمان اوف، کجا شده داخیر؟ گناهگار منم که اجازه دادم به شما. اوف. گلتن گلتن آقا یوسمان حال هم ناومده است. چی؟ من حاضر زنگ زدم اومده ایستادن به خونه دوگونه‌اش فهریه رفتند. خونه‌شون اونقدر دور نیست. تو به کجا رفتنشون رو نمیدونی؟ میدونم. خیلی خوب. حتما بیا یوسمان، اولین دعوت شونده تو هستی. تشکر زیاد پیلیمو، اما اگر که وقت یافتم البته میآیم. وقت یافتن خیلی مشکل است. بعضی آدم‌ها با مانند ما نیستن گلو جان، از پیدا کردن وقت تنقیصی میکشن. خیر گلرو، ما میرویم. تو بازدید. لبای جانم. بیا فخریه گپ زن. از تو این خیل گپ رو انتظار نبودم پیلین. چی؟ شوخی میکنی؟ اینش رو بینم. اونو به اینش نگرید. نه شوخی نمی کنم پیلیمو، خواهی باور کن در حیات از همه خوشبخترین خواهی شد. فکر میکنم خوب است، با کسی نباشد پسند باید. همینش میشود. میگیرم. التماس پیچید. خوب شده است، مبارک شود. خودی حاضر در نستم وجود یک مشتری بهترین رو به گفت خریدارم. نه تنها به تو مقبول می شود بلکه به همه مقبول می شود پیلیم. برای خاطر شدادم از یک خانیه انتظارم برمشتم. گلرو جان اینجا بیا. تو رو خیلی دوست میدارم خواهر جان. چرا با یوسمان معامله خوب نکردی؟ یوسمان رو هم دوست میدارم. امروز همه رو دوست میدارم. خیلی خوشحالم. ندیدی که چه خیلی باز پوشیده بود؟ چه خیلی با تو گپ میزد؟ با تو گفتم که از نزدشون طوری گذاریم که ما رو نبینند. یوسمان مادامی که پیلین تو رو به شب نشینی دعوت کرد، سرت رو در سنگ زدن و آنجا رفتنت لازم. انا میخیل. الو؟ فهریه؟ در کجای چرا در گردید؟ در راه هستیم، اومده ایستاده ایم. آمد. چرا تلفن یوسمان خاموش است؟ به او رسون که
مادرش او را سراغ کرده ایستاده است. مایلش خواهر جان آمده ایستادیم. حاضر میرسیم. در 40 سال یک بار خوبی میکنی و از کردت پشیمان میشوی. راحت نمیگذارند. میگوید که دیر نکرده به خانه بیایید. چرا تلفنی تو خاموش است؟ از برای شمسی؟ آفرین کاری خوب کردی. عاقبتی کاری کردهش همین است. یاسومن شب نشینی در خانه مجید ارجاغلو می شده است. یعنی که تو با مجید شناس می شوی. فخریه اما هم در حقیقت راست می گفته. چی؟ سرت پر از خیال های بیهوده. تصور میکنم که در دستم انگشتری. من هم خرسندم دخترم، چون که وقتی به شوهر برآمدنت رسیده است. چقدر خوشبختم. بلی تو با مجید یک جای بزرگ شدی، یک جای پیر خواهی شد. پیر شدن نمیخوام. حالا معلوم نیست که آن انگشترین رو به پلین گرفته است. خانم برای خوراک شما رو تیار کردن، آماده که بینم؟ آها مایلش. چه خیال می روم فخریه؟ من از اینجا به باغ برآمده نمیتوانم. تو با شب نشینی میگویی. هم با چی می روم؟ چرا پوشیده می روم؟ یگان لباسی حلال ندارم. اگر معاش 3 ماهی پدرم را جمع کنم هم پول یک لباس شب نشینی را جمع کرده نمیتوانم. خالای گلتن از اصلی یگان خبر هست؟ نیست دخترم. اگر میشد زهرا زنگ زده میگفت. کاش که اصلی رو عروس میکردند. تلفنم رو بیهوده خاموش کردم. شمسی نه زنگ زده است و نه پیامک فرستاده است. زنگ زند نزند فرقش چی؟ بین هم از دست هیچ چیز نمی آید. برای کارهای کردگیش سخت غمگینم، اما شمسی عاشق کودکی هم است. بله راست میگویی. عاشق دوره کودکیت. اما وقتی کودکیت تمام شد شمسی هم تمام شد. فهریه اکد هیچ آرام نمیگذارند. تو در کجا میگردی؟ در خونه یاسومن کوری نمیبینی؟ بله کورم، لیکن آنقدر کمی صبر کن. شبی خوش خالای گلتن. شبی خوش فهریه. یاسومن تو با آن شب نشینی میروی و در آن شب نشینی تو مثل شاه دختران میشوی. فخریه ها با من نگه. اینجا می نویسم که تو با اون شب نشینی میروی. فخریه آمدم. اوف یک دقیقه آرام نمیگذارنده. شما باز چیکار کردنی ایدم؟ چی نقشه میکشید؟ هیچ چیز نه همه جان. چرا هیچ چیز؟ با آوازی پس چیزی میگفتید کو؟ یاسومن چیکار کردن خواهی؟ اول با پدرت بعد با من مصلحت کن. فهمیدی؟ عقلت در جایش. نیمی شب در کجا میگردی؟ دیگر در کجا می بودم؟ در نزد یاسومن بودم. جهان چرا تو با من کاردار میشوی؟ کاری دیگر نداری؟ چون که من برادرت تا خاندار شدنت کاردار میشم. همین که خاندار شدی دیگر پشه شوهرت را پیش نمیگویم. کاش زودتر همان شوهر می اومد و از تو خلاص میشدم. اوف فخریه حاضر یک شپاتی میزنم. توبه کردم خدا. نه زنگ هست و نه خبر. انا دیدی؟ نغزیدت همین بوده است. کار را کرد و تو را پرتافت. دیگر برای چه زنگ زند؟ دیگر تو با کی در کار میشوی؟ بی عقل بوده ای، بی عقل. یک طرفیست.
جانم. کاری کرده پلین رو دیدی؟ پدرت بیهوده از آنها تو رو دور نمی کند. اما پلین مرا به شب نشینی خانه ارجی اغلو دعوت نمود. از سرشون ماند. میداند که رفتن نمیتوانی، برای همین دعوت کرده است. کی میداند؟ شاید که میروم. خدایا توبه کردم. شاید شما کمک میکنید. در آشخانه خوراک است بیاره؟ فرزندانی از همه بهترین استانبول دعوت شدند. از آن جمله من و مجید و یوسومن. کدام یوسومن؟ دختر عمه در محله بودم. او را هم به شب نشینی دعوت کردم. شوخی نکنید. شما چه جدی میگویید؟ بله مادر، راست میگویید. تو هیچ عوض نمیشوی پلین؟ آخر یوسومن دختری عمه‌مان میشود. من یگان گپ نگفتم. برای خویش بودنش او را به شب نشینی دعوت نمودم. افسوس که بیچاره به این خیل شب نشینی ها وقت نمیافته است. عجب در حیاتش باری دیگر میدیده باشد این خیل جای ها رو خدا میداند. نمیبیند. به این هم تو دیده و دانسته مخصوص او رو دعوت کردی. یوسومن رو به شب نشینی دعوت کردنت کاری خطا بود. چرا این کار رو کردی؟ مادر جان از دو سر نمی اوید. بیچاره وقت هم ندارد. فکر میکنم که برای آمدن رفتن پولی تاکسی هم ندارد. تو دیوانه ای دختر، دیوانه ای. کنی کی دیوانه بوده است؟ خوش آمدی جانم. خوش باشید. چخیل گویم پلین به شب نشینی که در خانه مجید برگزار میگردد یوسومن را دعوت کرده. نخواد. پدر جان ما امروز با یاسمن رو برو شدیم. گل رو گفت که بعضا با یاسمن واخوردن امان در کار و من رو دعوت کردم. بله پدر جان، واخوری اولین امان در خانه ارجی اغلو میشه. خیلی خوب. غیر از این اویله های ما رفت آمد میکنند. پلین تو در حقیقت دیوانه شده ای. مقصدی تو تنها پس زدن دختر است. تو نه پروای یاسومن داری نه پروای من. میدونستی که او اومده نمیتواند، برای همین دعوت کردی. یاسومن نکنه و رفت از سر و لباسش رو به ترتیب در آورده. او را با ماشین گرفته به شب نشینی بیار. مرا فهمیدی جانم؟ دیگری بی عقلیت را تکرار نکن. فایز هیچگاه اجازت نمیدهد که یاسومن به شب نشینی رود. بله راست است. باری دیگر به شما میگویم که آن مرد یاسومن را صاحبی کردن نمیتواند. او را به مراد و مقصدش نمیرساند. آن مردی ابله خواهری مرا بدبخت کرد. اکنون یاسومن را هم. اگر یاسومن اوه چی؟ گلرو تو آن مرد را نمیشناسی، اما من و مادرت او را خیلی خوب میشناسی. مایلش یاسومن رو چی؟ او رو میشناسید؟ آمدم. سلام خاله گلتن. یاسومن بیدار شد؟ دخترم تو هر سحر ما رو خواب میبینی چی؟ روز بخیر امکی فایز. صبح بخیر فخریه. پدرت برگشت دخترم؟ حالا برنگشتند. کی میداند که کی برمیگردند؟ بیچاره هست پای زندگی شده به چی کارها مشغول است. خداوند راننده ها رو در پناهش نگه دارد. برای یک برده نون آورند. ممکن است درایم؟ نه ممکن نیست. کنی بینم؟ اشتری سفید رو دیده ای؟ اگر من آخری همین هفته با چاره بینی شب نشینی می رفتم در نزدی آینه نشسته از حاضر خودم را آماده می کردم. فخریه من با اون شب نشینی نمی روم. سرم رو گرم نکن. می روی یاسومن. تو با گفته های دختری تقویت پلین باور کن. من شب چیزهایی با تو در کاری رو روی خط کردم. خدایا توبه. موی سر، رنگ آرایش، کرتایی تو، پوی افضل و تکسیر. قیچی برای موی سر لازم است؟ هیچ گم نه. از مغازه خودمان میگیریم. پولش رو کم کم هم میدهیم. نه آنقدر قیمت میباشد.
نرهم شود پرداخت میکنیم. مسئله قیچی تموم. و اینجا یک چیزی دیگر. کرته تو همینش مرا مشکلی میکند. کمی گفتی؟ میدونی که یک لباس خوشروی نرخش چقدر هست؟ از این خبر داری؟ نمیخرم یوسومان، کرایه میگیریم. من از اینترنت چند نمودی لباس ها رو با رقم های تلفنشون گرفتم. حاضر زنگ میزنیم. فخریه هیچ باوریم نمیهوید که من به اونجا نمیروم. الو؟ سلام علیکم. من برای نرخ کرایه لباس های شبانه زنگ میزنم. آها. چقدر گفتید؟ نه شما مرا نادرست نفهمید. برای خریدن نه. تشکر. هیچ گپ نه. رقم بسیار است. اینش نشد با دیگرش زنگ میزنیم. فخریه بس سکنون. مجبور نیستم که با اون شب نشینی روم. برای چی؟ از چی کم بودی داری؟ تو با آن خانه و مثل شاه دخترها داخل میشوی. الو؟ سلام علیکم. من معلومات درباره کرایه لباس های شبانه اتان گرفتن میخواهم. مادر جان من رفتم. مایلش پسرم. الو؟ بله منم. بله میشود. وقت داریم. منتظر میشویم. حتی بازدید. خدا رو شکر میویم. اپا مادر امری زنگ میوین اصلی به خوزگاری تو میوین. انشالله شرمنده نمیشویم. بله اپا همه مشکلی ها تموم شد. اصلیه؟ فخریه یوسومان رو جیغ میزنی؟ کار دارد چی گپی داری به من گوی؟ مرا عصبی نکن وگرنه. چی کار میکنی؟ ها فراموش کردم. وقتی که تو با غضب می میزنی ها؟ یوسومان با تو صحبت کردم میتوانم؟ کار دارم شمسی. به من گوش کن. من برادری اصلیه وظیفه ام رو اجرا کردم. میخواهم که این رفتارم رو درست فهمی. من اخیر تو رو دوست میدارم. باوری داری شمسی؟ باوری داری که در همه حالت ها من رو دوست میداری؟ تشکر زیاد.
از سبب نرخش قیمت بودنش نمیتوانیم. نه تشکر زیاد. مایلش سلامت باشید. روز بخیر. اوف، نرخ کرایه رو هم خیلی قیمت میگویند. یعنی قیمت میگویند؟ من به تو گفتم که آن شب نشین دخترها یک خبری خوش شنیدم، خدا را شکر. چی شد اما؟ زهرا زنگ زده گفت که پدر و مادر امره به خواستگاری اصلیه می آیند. آه خدا را شکر. به همه خدا را شکر. دختر به ابرو نمی شود. او را صاحبی نمودم. آخرین دولت است میخیر نه؟ عجبا او یا از اصلیه پرسیده باشند که با امره خانه دار می شود یا نه؟ یا سوما؟ تمام، من خاموشم، دخالت نمی کنم. به خانه زهرا برای مبارکبادی می رویم. رفتیم زودتر. زودتر آخر. بیا به خانه دوستاش تاد می رویم. تشکر نزاکت. با اشتهایتان. تشکر دخترم. قاشق شرابیده. همین که تلفن زنگ زد قلبم چنان به بازی در آمد که گلدین شمسی در نزد در به قلبهای من گوش انداخت. وقتی که اون مرد گفت که من پدر امره می شوم، از خرسندی قلبم سست شده قریب از کار می ماند. مبارک شود. تو حالا صبر کن گلدین، کاری عروس عاقبتش بخیر شود گفتم. بیگان کم بودی دختر رو از خانه برارم، انا آن وقت آرام می شود. خدا هیچی طلب نکردم، تنها یک نگاه کنم پسندم. زهرا اکنون اصلیه رو به حالش گذار، ممکن کمی به خدایت. اصلیه با فکرم حالت بهتر شده؟ بله خیلی خوبم. دیگر چه خیلی بودم میتوانم. خانواده ما خرسندند. اویله‌مون ناموس تازه کردنی بودند. حاضر باشند شکر میکنند. مادرم، اکم و اپم نفسی تازه گرفته ایستادند. یعنی من در میدان نماندم. یک راه رو ندانسته یک کار رو تمام نکرده میروم. نیری من مرا به حالم گذارید. به کجا بردنید اکنون؟ برای این خیلی گپ خیلی دیر شده است. فهریه اکد هیچ راحتم نمیگذارند. آمدم. اصلیه تو امره را دوست می‌داری؟ اگر این حادثه نمی‌شد با امره خانه دار می‌شدی؟ این کارو نکن. با او گفتم نمیخواهم گفتم، اما مرا گوش نکرد. حالا هم در فکر اون شب نشینی هستی تو؟ نه همه جان. این فکرت رو از سرت دور کن یاسومن. آنجا جای تو نیست، فهمیدی؟ راست میگوید. من که هستم که؟ تو یاسومنی ما هستیش. اما اگر فخریه مسئله لباس رو حل کند، من به اون شب نشینی میروم. یاسومن تو من رو کشتنی مگر؟ آنجا جای تو نیست. پدرت و شمسی فهمن میدانی چی میشود؟ من مثل شما در قفس زندگی کرده نمیتوانم ماما جان. من تنها یک شب اجازت میپرسم. یک شب. چرا حوثی آن جایها رو میخوری؟ اما جان حوثش رو نمیخورم، دیدن میخواهم. یاسومن آن یک شبی گفتت مرا در بلا گرفتار میکند.
حتی جوابش رو دادن نمیتوانم. با پایان نمیخوری. برای چی؟ پیلیم ساعتها شد که برای شب نشینی تیاری میبیند. به خاطر تو همه این رو کرده ایستاده است. مادر جان، پیلیم همه این رو به خاطر خودنمایی خودش کرده ایستاده است. به من یگان علاقه ای ندارد. باور کنید. مجید پسرم، پدرت برای آمدن تو و پیلیم یک شرکت آماده نموده است. این رفتارات چی معنی دارد؟ پیلیم دوستی کودکی من است و همیشه دوست هم میماند. برای چی خوشحال نیستی مجید؟ خواطر نشوید مادر جان. اگر شما خواهید من خوشحال میشوم. خیلی خوب، نخواستی من شده است. با اجازت شما. به کدوم طرف دنیا که نروی به هر حال وطن خود رو یاد میکنی امی خیلی؟ کاش با مثل گفتار میبود پیلیم. چی؟ وطن رو یاد کردم. الو یوسومان، کنیاب جونم در دستی من چیست؟ من از کجا دونم که سحری بر وقت در دست تو چی است؟ چی؟ لباس رو پیدا کردی؟ خودم هم نمیدونم از دست یک نو عروس چه خیلی گرفتم. نه جونم پیرویا نگرفتم. یعنی گویم که یک شب دوست دیدم. حالا صبر کن یوسومان، گوش کن، همین که آمدم همش رو میفهمونم. مایلش استا صبر کن. تو لباس رو از کجا پیدا کردی؟ از خانه شمسی گفتی؟ ای فخریه، تو چی کار کردی؟ اینها رو با ماشینم برید، اما با دقت باشید. خواطر نشوید خانم. مادر جان. هر دخترم کجا روونه ای؟ شب هم دیر آمدی؟ باید کمی دمگیری عزیزم. نه رفتنم لازم مادر جان. حالا میز کورس ها رو آماده نکرده ایم برای آن که مجید همه کارها رو به من بار کرده است. ببین امشب هدیه گرفته خبری خوش را به ما میرسانی؟ هدیه گفته؟ هدیه گفتتون این شب نمیشود. اگر شود از هم پیش باش ما خبر میدیم. بایش دخترم. روز بخیر. روز بخیر. گلرو چرا تو هیچ گاه تبسم نمیکنی؟ ها انا این گفتی دیگر. فخریه این کاری کردت خوب نیست. بس کن یوسومان، یک شب وقتت رو خوش گذرانی چی می شود؟ این رو چی خیلی از آنجا گرفتی؟ این سحر به نزدی اصلی رفتم، دیدم که خالای زهرا این کورتا را دختر تیار کرده، آن را به صاحبش سپاریدن میخواست. کتی را تیار کرد و کورتا را ته کرده به درونش گذاشتن میخواست. از طرف دیگر باشد در خانهشان آمادگی توی داشتن. دیدم که دستشون به هیچ چیز نمیرسد. بعد میدانی از فرصت استفاده برده گفتم که به من دهید من میبرم. خالای زهرا باشد به تو باور کرد. یوسومان جون،
بس کن این گپایت رو. یک روز استفاده برده به صاحبش برده میرسونیم. اما اگر به خالای زهرا از مغازه زنگ زنن آن وقت چیکار میکنی فخریه؟ این طرفی مسئله رو هم حل کردم. سحری به مغازه زنگ زده بودم. فخریه گفتم که بخشش زیاد لباس رو تمام نکرده ایم تا بگاه انشالله تمام میکنیم. آنها گفتند که مایلش هیچ گم نه. گوش کن، چرا با من این خیلی نگاه میکنی؟ فخریه اگر خالای زهرا این کاری کردت رو فهمد خدا نمیدانم چی میشود. بسیار فکر نکن، بیا از پسی تیاریت شویم. بگوی این قوطی را تو میکشایی یا اینکه من میکشایم؟ من فخریه چقدر زیبا. حتی رحمتی شو دختر دیانا این خیلی لباس رو نپوشیده مرده رفت. از اینها در این طرف گذارید فهمو؟ یگون کم بودی نشود. چیکار کردی؟ اینها رو به کدوم طرف گذارم؟ از اینها در این طرف گذارم و دیگر طرفش رو هم همین خیل آراده فهمیدید؟ پیلیم خیلی زیبا شده است همین خیلی. حواست رو شکسته نمیخوام مجید پیلیم. اگر خواهی هم شکسته نمیتوانی. چرا با من نگفتی؟ چی رو؟ سورپریزت را. و هر حال در شب نشینی میفهمم. یاسومن تو عقلت رو خورده ای؟ این چیست؟ این رو از کجا یافتید شما؟ واقعا دزدیده ایم اپا جان. خیلی زیباست همین خیلی. فهریه خاموشیست. به همه این کارها تو گناهکاری. اما مرا با اون شب نشینی دختری تقویم دعوت کرد نه اینکه فخریه. دعوت رو باید البته قبول کرد. اما تنها یک شب اجازت میخواهم. به شما وعده میدهم بگاهی ساعتی 7 از خانه برآمده ساعت 12 شب در خانه میشوم. روزی شوید خاله جان. تنها 5 ساعت اجازت میخواهم. اگر شما به من کمک نکنید من از این خانه برآمده نمیتوانم. یاسومن تو کشتن میخواهی مرا؟ نه با شما یگان حادثه نمیشود. اما جان التجا میکنم مرا ناامید نکنید. تنها همین شب مرا اجازت دهید. الو فخریه بیمار شدی؟ چه بیمار شده است؟ ای چرا دختر برای همین امروز نآمد؟ سخت بیمار شدی. بیمار شدم گفته دلی مرا هم زیق کردی. نه جانم من آمده نمیتوانم. خودت بیا. خودت در خانه تنها باشی از دستت چی میآید؟ اگر آمده نتوانی من خواطر میشم. گوی به اینجا بیاید. بیچاره خودش تنها چیکار میکنه؟ فخریه سخت بیمار شده است. میگوید که من رفته نمیتوانم تو به خانه ما بیا. اکا هیچ گپ نه دخترم. بیمار را تنها گذاشتن خوب نیست. رو. الو فخریه حاضر میآیم. بله میآیم جانم. خواطر نشو. حاضر میآیم. یاسومن به او چای گرم ده. گرم نوشد. فایده دارد. پدر جان
من شما رو خیلی دوست می‌دارم. یوسومن کوشش کن دیر نکنی. ساعتی 12 باید در خانه باشی. مایله شما جان، شما خواطر نشوید. دستبانه مادرت رو بسته ای؟ بله، میخواهم که امشب مادرم با من باشد. یوسومن، از مادرت به تو تنها همین چیز باقی مانده است و خلاص. احتیاط کن که از دستت نفتد. مایلش اما جان، تشکر زیاد. یوسومن، باز یگان بیعقلی نکنی. فخریت که اومدی. فخریه چقدر خوشبخت بودنم رو تصور کنم. هیجانت در شب نشینی زیادتر خواهد. بیا میرویم، خانم نسرین ما رو انتظار است. مسئله پوی افزال رو چیکار کردی؟ آماده است، اندازش 38 است. اگر پوی نباشد چی؟ کمی بالایش رو رنگ میکنیم میشود. مایلش خیلی بالا زد شده است. با اشتیایتان خانم پلیم. گوش میکنم آقای مجید. شربتی من داری میخواهید؟ خودی حاضر میارم. با من ده، من خودم میبرم. مهربان، تیاری چخل است؟ تمام کردیم خانم، همه چیز خیلی تیار. خوب. من با کریم امشب به خانه دیگرمون میرویم. یگان نفهمی شود زنگ زن. خانه به تو امانت. جناب؟ اوه پلیم جان، تشکر.
در پایان همه با مانند زنبروغ کار کرده ایستادن. با فکرم شب نشینی بهترین خواهد شد. بهترین. ماجید برای چی تو خرسند نیستی؟ با من نگریستم نخوان. برای چی؟ نخوان گفتم. آخر تو خنده هم رو آوردی. ایست تمام کوره کسی مگر چنین من هم با تو همی خیر کنم. من با تو خانه با تو تمام دیگر نمیتونم. شو با من نگر فخریه. خیلی زیبا شدی یاسمان جان. بله خیلی زیبیده است. تو رو این خیلی زیبا ندیده بودم. دست نرسان ایستو. انا این خیلی. با شما تشکری زیاد خانم نسرین. مهم نیست یاسمان. مهمش تو خوشبخت باشی. تشکری زیاد نسرین. شما رو به قهوه خونه دعوت میکنم. مایلش جانم تو بازدید. با دقت باش که پای افزالت نبراید. اوه فخریه چنان در هیجانم که گویا درونم را چیزی میخورد. وجودم را ترس فرا گرفته است. هیچ گپ نه خاطر نشم. همش خوب میشود. راه گرد تاکسی در همین جاست. خاطر نشم. همش خوب میشود. مایلش فخریه اگر پدرم فهمن مرا میکشد یا اینکه شمسی پرمان. یاسمان در این باره دیگر فکر نکن. اوف از همین محله که بر آمدی تو در دنیای دیگر میشدی یاسمان. باور کن. با من گوش کن. با ماجید ارجاغلو سلام برسان. او فخریه باز چی؟ شام بخیر. تشکر. خوب هستید؟ خوش اومدید. مرحبا دارید. تشکر. ببخشید نامناسبتون رو میگوید؟ یاسمان سوم است. خیلی خوب. خانم با شب نشینی خوش آمدید. مرحمت گذارید. ماجید چرا بینی اولی جانو است؟ بله یکون ذره کم بوده نیست. کلیم آماده کرده است. امیدوارم با شما معقول می شود. ماجید در استانبول میمونی یا اینکه باز به خارجه میروی؟ حالا نمیگم. دیگر در خارجه گشتنش بس است. نه از گمرکم بلکه از من اجازت گرفتم بعد باید رود.
سلام. بلین مجید. گلرو مجید میدونی که گلرو به شب نشینی آمدنی نبود؟ چه حال داری مجید؟ چه خیلی می نمایم؟ خیلی پر اسرار. مجید شب نشینی به تو معقول شد؟ به حد. یعنی که اومد. کی؟ یاسمن. یاسمن. یاسمن خیلی زیبا می نمایی. هیچ باور نداشتم که می آیی. تشکر گلرو. بیا تو را با دوستانم شناس کنم. شناس شوید. مجید یاسمن دختری اما. دختری اما از شناسایی شاده. من یاسمن تو رو انتظار نبودی؟ یاسمن یگان چیز نوشیدن میخواهی؟ خیش و تبور بوده چرا من تا حال او رو ندیدم؟ برای آنکه آیله ما با آیله یاسمن از ما دورتر زندگی میکند. برای همین زود یکدیگر را دیدن نمیکنیم. دورتر زندگی میکند و بینمان اونقدر رفت و اومد نیست. در یگان شهر دیگر زندگی میکنه؟ نه، دنیایمون دیگر است. ببخشید. گوش میکنم خانم. جای دستشویی کجاست؟ در آشیانه بالا است. تشکر. از اینجا استانبول چقدر زیبا می نموده است. دنیای دیگر رو ببین یاسمن. چقدر زیبا، چقدر زیبا. یاسمن تو از من قرضدار شدی. چرا؟ افتیدنی بودی، من تو رو نجات دادم. اما من از شما کمک نپرسیدم. یاسمن چه به تو معقول شد؟ بله. شاید خوشحالی تو از ما دیده فرق میکند.
اگر از این موسیقی خسته شده باشی برای یگان تای دیگر فرمایم. من از همه آهنگ بهترین باید موسیقی خوب نوازم. پولی زیاد گرفتند. آهنگ بهترین. من هم این آهنگ رو خیلی دوست می‌دارم. شوپن. آلبومی نوش با نام عشق به آخر. با عشق زندگی کردن دیگر است. عشق حقیقی با یکدیگر دل بستن و یکدیگر رو دوست داشتن است. بعد مردن شوپن آن زنی که او را دوست می داشت به آن شهری رفت که او زندگی می کرد و تا آخری عمرش در اونجا زندگی کرد و عشق او را هیچ از دلش بیرون کرده نتوانست. همه آهنگ های شوپن سراسر پر از عشقند. آن کسی که عشق را احساس کرده نمی تواند به دیگر کس فهمانده هم نمی تواند. خانم پلین شما را میپرسند. حاضر می آیم. مایلش. این خلکی باشد برای عشق شوپن میرقصیم. تشکر برای رقص. خیلی خوب میرقصید. به تو هم تشکر. تو هم خوب میرقصی. وای میخواهم گپ زنید. نه اول تو گپ زن. فخریه به شما سلام گفت. فخریه کیست؟ مهم نیست. اکنون شما گپتون رو گید. با من یک باری دیگر میرقصی؟ با همین آهنگ؟ با من بیا. با کجا؟ صبر کنید. با کجا؟ دستم رو سر دهید. مجید با کجا؟ شب نشینی چی میشه؟ مجید شب نشینی را در کشتی دوام میدهد. مجید ایستا. نباشد بیاید از پسی او میرویم.
بیا اکنون بیا زودتر. مجید ایستا. بیا یوسومان. انتظار نمیشویم اونها هم میآیند. نه نمیآیند. آخر اگر خواهم با دیگرش نباشند. گلتن؟ توبه کردم. یا الله چی شد ترسیدی گلتن؟ نمیدونم اکا، شما نخواست آواز برآوردید، برای همین ترسیدم. چی خیل؟ با تو معقول؟ نه. چرا؟ من خواستم تو رو به همینجا بیارم. اما من میترسم. خواهش میکنم بیایید برگردیم. یاسومان برای چی میترسی؟ از چی؟ در بین بحر با یک مرد ناشناس تنها بودن همه میترسند. یاسومان همه ما رو میشناسد. در اصل من تو رو نمیشناسم، اما شناس شدن میخواهم. تو کی هستی؟ گلتن کنی به یوسمان زنگ زن فخریه چه خیل باشد؟ حاضر زنگ میزنم اکا. یاسومان دخترم چیکار کرده ایستاده اید؟ حال فهریه چی خیل شد؟ حالا هم خوب نشده است؟ حالا هم ناامده است خاله جان، خواطر نشوید، در راه است، حالا می آید. شما کمی دیگر امکی فیض را به گپ گیرید. میدانید چی گوید؟ گوید که شکم درد شده است. شکمش درد میکند، اومده نمیتواند. شکمش رو درد گرفته است. هیچ گپ نه، از نامی من سلام رسوند. من پگاه با او یک دوای تیار میکنم که سیب صحت میشود. میلش دخترم، میلش. تو یک کمی دیگر آنجا ایستا، بعد بیا. با او سلامی منو پدرت رو رسون. میلش شبت خوش. میلش خوبی خوش. حالا خوب نشده است اکا. گفتم که کمتری دیگر ایستد، مادامی که با او اجازه دادیم.
بیایید برگردیم التماس. نه بر نمیگردیم. نه نرسید. چرا؟ مجید به من نزدیک نشوید. یاسمان شوخی میکنی؟ با پایان فرا. یاسمان با تو میگویم این کاری شوخی نیست. با پایان فرا میافتی. کی است؟ ناموس این آبروی کسی دوست داشتت رو نریزاندن است. قدر و قیمتش رو پس نکردن است. این است ناموس. یاسمان تو چی کار میکنی؟ نزدیک نشوید. نزدیک نشوید. یاسمان یاسمان یاسمان